تو ترکیه زندگی میکنی و بنا به هر دلایلی میخوای پاسپورت تو تعویض یا تمدید کنی؟ چه مدارکی میخواد؟ کجا باید بری و اصلا چه کارهایی باید انجام بدی؟ همه رو میخوام تو این ویدیو 0 تا 100 بهتون بگم که خودتون کارتون رو انجام بدید. پس با من همراه باشید. سلام به همه دوستان، خیلی خوش اومدید به کانال خودتون. من سالار مومنی هستم. ویدیوهای راجع به ترکیه، قوانین و مقررات و جای گردشیش میذارم توی این کانال یوتیوبم. خیلی خوشحال میشم که همین اول ویدیو رو لایک کنید، دکمه سابسکرایب رو بزنید و اون علامت زنگوله رو هم بزنید که از ویدیوهای جدید من باخبر بشید. خب امروز میخوام بهتون توضیح بدم که اگه نیاز شد که پاسپورتتون رو تمدید یا تعویض کنید بعد چه کارهایی انجام بدید و همه مراحل خودتون به راحتی میتونید انجام بدید. یه توضیح هم اولش بهتون بدم که اصلا پاسپورت چرا بعضی وقتا نیازه که تمدید کنید حتی قبل از اینکه تاریخش منقضی بشه. ببینید اینجا توی ترکیه شما میخواین کیملیک بگیرید، یعنی میخواین اقامتتون رو تمدید کنید. خب اگر اعتبار پاسپورتتون کم باشه یا به اون میزان باقی مونده اعتبار پاسپورتتون میدن، مثلا اگر 9 ماه 10 ماه باشه ممکنه به شما اقامت 10 ماهه بدن یا حتی 6 ماهه بدن. ولی اگه به اندازه کافی شما پاسپورتتون اعتبار داشته باشه خب تا 2 سال ممکنه که بهتون بدن، در صورتی که اقامتتون از طریق اقامت خرید ملک باشه، اقامت نرمال ملکی باشه و در اون صورت تا 2 سال راحت میتونید بگیرید. ولی اگه اعتبار پاسپورتتون زیر 2 سال باشه، حتی اگه 2 سال هم درخواست بدید بهتون خیلی کمتر میدن، ممکنه 1 ساله یا مثلا 6 ماهه بدن، بستگی داره که چقدر اعتبارش مونده. یا بعضیا میخوان مثلا ویزای مثلا میگم کانادا رو بگیرن. خب ویزای کانادا، ویزای ویزیتوریش تا آخر انقضای پاسپورته. خب مثلا یکی ممکنه 3 سال 2 سال یا 3 سال اعتبار داشته باشه پاسپورتش، ولی خب میخواد ویزای مالتیشو بگیره، همون ویزیتوریشو بگیره که تا 5 سال دیگه راحت بتونه ورود خروج بزنه. پس در این صورت هم میشه که فرد زودتر از موعدش بخواد بره درخواست تمدید پاسپورت بکنه. اما توی ایران اگه از خود ایران بخواید اقدام کنید زیر 365 روز باید باشه، یعنی اگه بیشتر از 1 سال مونده باشه که تاریخ انقضاش پاسپورت منقضی بشه اونو قبول نمیکنن. چون من خودم قبلا این کارو کرده بودم و متاسفانه خود ایران این کار انجام نمیدن. ولی توی خارج از کشور شما اگه دلیل منطقی داشته باشید برای این کار به راحتی براتون انجام میدن. حالا تو این ویدیو میخوام بهتون بگم که چیکار میکنه، اصلا هزینه‌اش چقدره. هزینه‌اش البته خیلی زیاده که حالا جلوتر توی ادامه ویدیو با هم بررسی میکنیم اونو. اول از همه خب چیزی که نیازه، ما باید یه راندوو بگیریم، وقت بگیریم برای سایت میخک. یه ویدیو من گرفتم از اون سایت میخک که چجوری باید راندوو وقت گرفت و توی ویدیو هم بهتون توضیح میدم که باید چیکار کنیم. پس بریم ویدیو رو با هم ببینیم، باز برمیگردیم. خب برای این کار اول باید وارد سایت میخک بشیم که آدرسش رو توی دیسکریپشن براتون مینویسم. قسمت گذرنامه و درخواست گذرنامه وارد میشیم. خب تو این قسمت هم باید بزنیم که برای خودمون میخوایم، اگر برای فرزندتون میخوایم خب گزینه فرزند که زیر 18 ساله انتخاب کنید. وارد صفحه بعد میشیم، یه سری اطلاعات از ما میخواد که باید وارد کنیم، اینکه برای کدوم کشور، برای کدوم شعبه، اطلاعات شخصیتون و از همه مهمتر گزینه آخر که زر صادره است. اگر آخرین بار از ایران شما پاسپورتتون رو تمدید کردید حتما باید این گزینه رو بزنید که از اداره مهاجرت، پلیس مهاجرت و گذرنامه دریافت کردید. اگر هم از خارج از کشور تهیه کردید باید اونجا رو بزنید و وارد بشید. خب وارد صفحه بعد که میشیم یه سری مدارک از شما میخواد که مدارک اقامتیتون، شناسنامه، کارت ملی، عکس و همین مدارک شخصیتونه که اینم وقتی بزنید تایید بشه و مدارکاتون رو آپلود کنید و ارسال کنید به شما یه بارکدی میده به صورت PDF و باید برید توی سایتی که حالا براتون میذارم اپوینتمنت، از اونجا وقت سفارتتون رو بگیرید که برای چه روزی میخواید. این مراحل دقیقاً مشابه هم مراحل تعویض گواهینامه هستش که ویدیوشو براتون میذارم، اگه خواستید میتونید از بالای صفحه تماشا کنید که از اونجا
همون مراحل رو باید دوباره تکرار کنید که وارد سایت میشید، روز و ساعتش مشخص میکنید، به شما یه برگه میده و اون برگه رو پرینت میکنید و بعد حتما موقعی که به کنسولگری مراجعه میکنید برگه پرینت شده همراهتون باشه. خب با هم دیدیم که چجوری میشه از سایت میخک نوبت گرفت که برای کنسولگری مدارکمون رو بتونیم تحویل بدیم. یه چند تا نکته بهتون بگم. مدارکی که نیاز هست شما ببرید کنسولگری با خودتون حتما همراهتون باشه، یکی این که یه قطعه عکس بایومتریک 6x4، اصل شناسنامه، اصل پاسپورتی که همین دستتون هستش استفاده میکنید، اصل کارت ملی و اگه کارت ملیتون قدیمیه اون رسیدش و کاغذ رسیده رو حتما باید داشته باشید، کارت اقامت یا همون کیملیکتون و از همه این مدارک باید یه کپی هم داشته باشید. یعنی هر چی مدارک میبرید یه کپی هم داشته باشید. سعی کن مدارکتون رو کامل ببرید که اونجا دوباره بهتون نگن که مثلا اینم باید بیارید و یه خورده معطل بشید، وقتتون هدر بره. و اینکه حتما اون کاغذ نوبت دهیتون رو پرینت کنید ببرید، QR کدی که بهتون میده اونو حتما پرینت کنید با خودتون، فیزیکیشو ببرید تو گوشیتون، نباید بگید که من نوبت گرفتم، اونجا فیزیکیشو ازتون چاپ شده میخوام. و یه نکته‌ای هم که این وسط بهتون باید بگم اینه که زیر 6 ماه کلا پاسپورت هیچ ارزشی نداره. یعنی شما هر کاری بخواید بکنید، اقامتتون رو میخواید تمدید کنید، باهاش میخواید به کشور دیگه‌ای سفر کنید و هر کشوری کلا بخواید سفر کنید، پاسپورت زیر اعتبار 6 ماه رو هیچ ازتون قبول نمیکنه و بهتون اصلا ویزا نمیده. فقط تنها کاری که میتونید باش بکنید اینه که از خارج از کشور باش برگردید ایران، مگر نه برای سفر به خارج از کشور، خارج از ایران هیچ چیزی نداره، هیچ کارایی نداره زیر 6 ماه. این نکته حتما حواستون باشه. یه سری ویدیو هم گرفتم از خود جلوی کنسولگری و حالا کارایی که اونجا انجام دادم، هزینه ها. البته این ویدیو رو چون من چند ماه پیش رکورد کردم یه خورده ممکنه قیمت ها عوض شده باشه یه ذره، ولی خب به دلاریش هم بهتون تو ویدیو توضیح دادم، باز آخر ویدیو بهتون توضیح میدم و یک دو تا نکته و تمام به همین راحتی کارتون انجام میشه. پس بریم ویدیوی درباره کنسولگری هم بهتون نشون بدم و دوباره با هم برمیگردیم. بچه‌ها با تراموا من اومدم. اگه خواستید بیاید کنسولگری میاید ایستگاه چمبرلیتش پیاده میشید، به این سمت میرید و الان بهتون حالا خیابونه رو میگم. البته توی گوگل اگه بزنید به فارسی هم بنویسید کنسولگری ایران، آدرسش رو دقیق میاره که از کجا باید برید. یعنی تو گوگل مپ کامل مشخصه. بریم جلوتر که خیابون رو باید بپیچیم بریم پایین. خب اینجا رو میاد، این کوچه بابلی رو میرید این بر سمت چپ، ببینیم این صاف میخوره به کنسولگری ایران. دیگه کم هم از مسیرش براتون بگیرم که مسیرم حدودی بدونید کجاست چجوریه. الان تو مسیرم، وقتی که داشتم برای کار پاسپورت ساعت 2 بوده، الان فیکس ساعت 2. حالا چند دقیقه 3-4 دقیقه پیاده روی بیشتر نداره، فکر کنم یه 4 دقیقه تأخیر میرسم اونجا، ولی خب دیگه چاره ای نیست، باید بریم. یک کم از این کوچه پس کوچه ها هم بهتون نشون بدم ببینید چی جوریه. یه خورده جلوتره. غذا فروشی های این اطراف هم بهتون نشون بدم. ببینید دیوار چیز رو من دارم میبینم، کنسولگری رو 3 تا درب داره
درب مهمان و نمیدونم چی اینا داره، ولی یه در شما بیشتر کاری نداریم که مشخص نرده گذاشتن اونجا، باید بریم اونور اگه بذارن. حالا چی؟ خب بچه اینجاست کنسولگری. این اینجاست دیگه، رسیدیم. منتها درش چرا بسته است؟ تعطیل نکرده باشه. چرا اینجاست ولی هیچکی نیست؟ چرا؟ خب خدا رو شکر من وارد کنسولگری شدم. رسیدم اونجا که دیدم در بسته است و در که زدم گفتن که تعطیله. گفتن تا 1:30 خدمات کنسولگری بیشتر نیست و تا 1:30 انجام میدیم. گفتم مگه میشه؟ سیستم به من ساعت 2 وقت داده، چجوری تا 1:30؟ گفت تمدید گذرنامه ای. گفتم آره. گفت اون استثناءات 2:30 و هیچ کس نبود اصلا اونجا، چون همیشه نرده میزنه شلوغ. من رسیدم خیلی تعجب کردم که چرا این بعد اینجوری باشه داستان، ولی خب رفتم داخل و منتها چون دیگه گوشی نمیتونستم داخل ببرم تحویل دادم گوشی رو، دیگه نمیشد از داخلش اصلا به شما فیلم گرفت. چند تا نکته رو بهتون بگم برای تمدید پاسپورت. یکی این که مدارکی که میخواد و حتما همراهتون داشته باشید. عکس حتما میخواد، یه قطعه عکس 6:4 جدید میخواد و حتما شناسنامه‌تون همراهتون باشه با کارت ملی. حالا کارت ملی رو گفت خیلی مهم نیست، باشه خیلی بهتره. اگه استعلامش نیاد نمیتونیم انجام بدیم، ولی خب اگه استعلامش بیاد با همون شناسنامه هم تقریبا میشه انجام داد، ولی حتما شناسنامه پیشتون باشه و یه کارت اقامت ترکیه. برای حالا یه چیز خیلی خفنم بهتون بگم بابت هزینه‌ای که بود که متاسفانه خیلی هزینه‌اش زیاد شد، بهتون جلوتر میگم چقدر شد، ولی اینجا خواستید بیاید حتما هم پول نقد همراهتون باشه، لیر ترکیه همراهتون باشه و هم کارت بانکی ترکیه، چون پول نقد قبول نمی‌کنن. اون پول نقدی که بهتون گفتم فقط برای گرفتن پاکت پستیه که مدارک به آدرسی که میدید ارسال میشه، اون فقط اونو نقدی باید پرداخت کنید. الباقی رو خدمات کنسولگری رو باید حتما با کارت ترکیه پرداخت کنید. با کارت ایران یا نقد اصلا قبول نمیکنم. حالا هزینه‌اش چقدر شد میگم بهتون. هزینه این تعویض پاسپورت انقدر زیاد شد که اصلا باورم نمیشه. واسه این فشارم افتاد گفتم بیام این مکدونالدز یه چیز بگیرم بخورم، فشارم یه خورده بیاد سر جاش نرمال شه. خب یه دونه از این برداریم، یه دونه از این، یه دونه درپوش. پاردون یکی تانی شکر حالا بدیم. شکر نداشت، دوتا شکرم. من اومدم یه لاته تیرامیسو هم سفارش دادم، گفتم فشارم نیفته. اما بریم سراغ این که ببینیم چقدر شد هزینه تعویض پاسپورت ما. این رسید کنسولگریه، قیمت رو فقط شما نگاه کنید. 3480 لیر. خیلیه حدود الان به قیمت الان بخوام بگم 7 میلیون تومان میشه برای یه پاسپورت فقط. شکرم خوب نیست، نخورید. خب حالا داستان این چیزا چی بود؟ هزینه‌اش چی بود؟ به من گفتش که اگه بخوای
صدور از ایران باشه، یعنی توی پاسپورتت بخوره صادره از ایران، هزینهش میشه 100 یورو و اگه میخوای صادره از ترکیه باشه 120 یورو. گفتم فرقش چیه؟ گفت فرقی نداره، فقط اگه بخوای بری ایران اونو بعداً باید بری پلیس به اضافه 10، اون که صادر از ایرانه، بری اونو یه تاییدیه از پلیس به اضافه 10 ایران میگیری. گفتم نه، حالا من اینجا دارم زندگی میکنم، حالا معلوم نیست اصلا برم ایران نرم ایران، شاید اصلا نرفتم هیچ وقت. و گفتم هم بزن، چون من اینجا دارم زندگی میکنم، بزن همون صادره از ترکیه. 20 یورو بیشتر شد و اصلا فکر نمی‌کردم. من گفتم خیلی بشه، مثلا به لیر گفتم 1500 لیر میشه، ولی 3500 لیر شد. یه 40 لیری هم نقدی دادم که یه پاکت گرفتم، پاکت پستی گرفتم که پست شه به آدرسم و گفتش که تقریبا یه هفته بعد جفت پاسپورت‌ها ارسال میشه به آدرسی که نوشتی. خب فلوش یه هفته، یکم این برابر. حالا بیاد پاسپورت جدید، ادامه ویدیو رو اونجا میگیرم که رسید دستم چجوریه، فرقی داره نداره صادر از ترکیه یا نه. ولی علاوه قیمتی واقعا زیاد شده. با این هزینه میتونستم یه بار برم ایران، اونجا نمیدونم پاسپورت خیلی فکر کنم ارزون تره، تمدیدش فکر کنم شاید نمیدونم 300,000 تومان 400,000 تومان شاید باشه. اینجوری به پول ایران بخوام حساب کنم 7 میلیون تومان شد و واقعا زیاده. با این پول میتونستم برم ایران و برگردم، همونجا هم تمدید کنم، 3-4 روزه هم میرسید دستم. ولی خب حالا دیگه ما اینجا داریم زندگی میکنیم و چاره‌ای نبود دیگه، مجبور شدم که این کار انجام بدم. اینم پاسپورت من 1 سال و نیم کمتر، 1 سال و 5 ماه از اعتبارش مونده بود. منتها من برای یک کاری میخواستم اقدام کنم، گفتم که پاسپورت جدید بگیرم که 5 ساله باشه. حالا اون کاره رو بعداً اگه به نتیجه رسید براش ویدیو درست میکنم، میگم که برای چه کاری، ولی تا موقعی که انجام نشده هیچ اطلاعاتی راجبش نمیدم که شما هم ندونید. ولی ببینیم چی میشه. یه هفته‌ای بیاد ببینیم که چجوری، فرقی داره یا نداره. پاسپورت حتما پیشتون باشه، گفتم مدارکی که میخواد و اونا رو حتما با خودتون اصلش رو ببرید. قبلش همه رو باید آپلود کنید، ولی خب اصلش هم گفت میخوام دیگه. گفت اونایی که آپلود کردیم در اصل کپیه، اصلش نیست. و حتما میگم، باز تاکید میکنم اینا همراهتون باشه. و اون جلو در ورودی هم نوشتن که یه نکته ریزم بگم که نوشتن همه خانوما باید مثلا با حجاب وارد بشن، سنت اسلامی رعایت کنن، ولی خیلی اونو کسی جدی نمیگرفت، داخل همه راحت بودن. اینم از این. حالا ادامه ویدیو رو هم میریم وقتی که پاسپورت اومد بهتون میگم که داستانش چی بود. خب دوباره برگشتیم پیشتون. همونجور که توی ویدیو توضیح دادم یه سری مدارک و هزینه‌هایی که داره، الان دوباره میخوام یه بار مختصر بهتون توضیح بدم. بهتون گفتم که 1 هفته بعد پست میشه، به دستتون میرسه و با این برگه پستی به دست من رسید. تقریبا 1 هفته بعد رسید دستم. این همونجور که میبینید قدیمی است و این جدیده تو همین پاکته بود. ولی جدیدن اگه شما زودتر برید کنسولگری، حتی اگه وقتی که سایت بهتون داده دیرتر باشه، مثلا ساعت 12:01 باشه، شما میتونید زودتر هم برید که این کاراتون رو زودتر انجام بدید و 2-3 ساعت طول میکشه و همون روز به شما پاسپورت هم میدن. اگه البته مشکل خاصی هم پیش نیاد و همه چی سیستم قطع نباشه، نمیدونم حالا همه کارمندا کارشونو به نحو احسن انجام بدن، شما همون روز هم میتونید، یعنی بهشون بگید که اگه عجله دارید بگید که هم من صبر میکنم، وای میستم و پاسپورتمو لازم دارم همین امروز بگیرم و معمولا میدم. من چند مورد دیدم که همون موقع گرفتم، ولی 2-3 ساعتی ممکنه زمان ببره، شاید هم حالا یکم بیشتر یکم کمتر. از لحاظ هزینه هم بهتون گفتم که مبلغی که شما پرداخت میکنید یا 100 یورویه یا 120 یورویه، که البته من پیشنهاد بهتون میکنم که همون 120 یورویه رو انجام بدید. به چند دلیل. یکی این که البته میگم حالا قیمتی که من تو ویدیو گفتم حالا یه چند ماه قبل، الان تقریبا 120 یورو میشه 4000 لیر به قیمت زمان ضبط این ویدیو. البته حالا بعداً بیشتر شه نمیدونم، ولی حسش اینه که شما خیلی راحت ترید و اونجا هم بالا میخوره صادره از مثلا استانبول. اگه
حالا هر شهری که ساکن هستید اونجا صادره از اونجا میخوره دیگه. ولی اگه شما اون 100 یورویی رو بگیرید، وقتی که یه سفر به ایران داشته باشید حتما باید برید پلیس به اضافه اینو تو سیستم ثبت کنن. اگه این کارو نکنید به یه مشکل بزرگ برمیخورید و ممکنه یادتون نباشه، حواستون نباشه حالا چند سال بعد این اتفاق براتون بیفته توی سفری که داشتید و تو فرودگاه بهتون بگن که شما ممنوع خروج هستید و به خاطر دقیقاً همین مورد باشه. پس توصیه میکنم که حتما اون 20 یورو هزینه زیادی نیست، حتما اون رو انجام بدین. و یه اتفاق جالبی که برای من افتاد این بود که من اتفاقا چند وقت پیش رفتم یه سفر به ایران داشتم و این پاسپورت رو که دادم همونجا اون مأمور استعلامش رو تو سیستم زد و گفت میخوای مهر ورود بزنم تو پاسپورت یا نه؟ و من خیلی تعجب کردم، گفتم مگه نباید بزنید مهر ورود؟ من دارم ورود میزنم. گفت نه، چون مقیم اونجا هستی میتونم برات مهر نزنم، سفید باشه پاسپورت. و برای من خیلی اصلا این قضیه عجیب بود، نمیدونستم حالا همچین داستانی هم هست و من بهش گفتم که نه بزن. حالا پس فردا دوباره میخوای خروج بزنیم، دوباره بعد موقع خروج میگن که چرا مهر ورود تو پاسپورتت نیست. حالا احتمال خیلی زیاد وقتی اون حرفو زده حتما تو سیستم ثبت میشه و هیچ مشکل نداره، چون به من گفتش که با همین پاسپورت هم میتونین توی چون مقیم هستی میتونی با همین تو کشور اونجا که مقیم هستی ورود بزنی، مشکلی پیش نمیاد. ولی من حالا بهش گفتم ورود بزنه. اگه شما تجربه دیگه دارید، دلیلش رو میدونید که چرا اینجوری به من گفته، شما راهنمایی کنید، شما بهم بگید که دلیلش چی بوده. من واقعا نمیدونم و حالا باید بپرسم از چند نفر ببینم که دلیلش چی بوده. حالا اگه به نتیجه رسیدم خودم توی کامنت ها مینویسم. یه نکته خیلی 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 مهم من بگم برای خانوم هایی که متأهل هستن و شاید اینو باز خیلی ها ندونه، در جریان نباشن و این خیلی مهمه. اگه شما خارج از کشور زندگی میکنید، برای تمدید پاسپورت حتما حضور همسر یعنی شوهر یا رضایتنامه جدید محضری نیازه برای تمدید پاسپورت جدید. مهم نیستش که شما توی ایران قبلا یک بار این رضایتنامه رو گرفتید یا نه، که قطعا گرفتید که خوب باش نستید خروج بزنید. ولی اگه در حال حاضر متأهل هستید و خارج از کشور زندگی میکنید، حتما باید همسرتون باهاتون حضوری اون روزی که تشریف میبرید کنسولگری همراهتون باشه یا یه رضایتنامه محضری دوباره جدید از همسرتون داشته باشه اگه نمیتونه حضور داشته باشه خودش شخصا. و این نکته رو خیلی باید جدی بگیرید، چون به هیچ عنوان در غیر این صورت نمیتونید پاسپورتتون رو تمدید کنید و به مشکل خیلی بزرگی میخورید. البته اینم از قوانین عجیب غریب جمهوری اسلامیه و نمیشه کارش کرد دیگه، جزء قوانینه. اگه پاسپورت اون کشور رو میخواید بعد، حالا میدونم خیلی زوره، شاید خیلی منطقی نباشه این قضیه که خب من خودم وقتی این قضیه رو فهمیدم گفتم که خب چرا مثلا یکی یه بار رضایت میده دیگه 10 دفعه که نباید برای هر سری 5 سال دوباره رضایتنامه بده دیگه حضوری بده بره که چیز کنه دیگه، یه بار بعد طرف وکالت بده دیگه. ولی خب ظاهرا مثل این قانونش اینجوری. من خودم تو چند تا سایت خوندم نوشته بود که اگه مقیم خارج از کشور باشن نیاز نیست، ولی با پرسجویی که کردم با خود کنسولگری گفتن که حتما باید شوهر اون خانم حضور داشته باشه توی کنسولگری و امضا کنه که برگیره. خب این بود از ویدیوی تعویض پاسپورت توی کشور ترکیه. توی کشور دیگه تقریبا تا سیستم میخکش همونه، فقط حالا توی ترکیه سری مدارکای دیگه میخواد، ممکن توی کشور دیگه مدارک دیگه بخواد. خیلی ممنون که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردید، ممنون که حمایت میکنید، منو سابسکرایب میکنید، ویدیو رو تا آخرم تماشا میکنید. اگه تا اینجا نگاه کردید یعنی که ویدیو رو دارید تا آخر تماشا میکنید. اگه راضی بودید ویدیو رو لایک کنید، دکمه سابسکرایب رو بزنید و علامت زنگوله رو هم بزنید که از ویدیو جدید من با خبر بشید. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.